بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام مسلین عزیز، امیدوار هستم همه تان جور و صحتمند باشین. موضوع لکچر امروز ما در رابطه با هرس و تیزم می باشد که همه شما را به این لکچر خوش آمدید می گویم. موضوع را که در این لکچر بالایان بحث خواهیم نمود، در ابتدا انترودکشن یا معرفی هرس و تیزم می باشد که هرسوتیزم چی است و چی نوع تاثیرات را در زندگی خانم ها دارا می باشد، پات فیزیولوژی یا میکانیزم به وجود آمدن هرسوتیزم چگونه است و کازز یا اسباب هرسوتیزم که کدام عوامل سبب به وجود آمدن هرسوتیزم در نزد خانم ها می گردد، کلینیکال مانیفستیشنز یا تظاهرات کلینیکی که هرسوتیزم چی نوع اعراض و علائم را در نزد خانم ها ایجاد می کند، دیاگنوزز یا تشخیص هرسوتیزم که با اجرای کدام معاینات ما می توانیم هرسوتیزم را تشخیص نماییم، و در اخیر هم تریتمنت یا تداوی هرسوتیزم می باشد که با استفاده از کدام شیوه ها یا کدام طریقه ها ما می توانیم هرسوتیزم در نزد خانم ها را تداوی نماییم. هرسوتیزم چی است؟ هرسوتیزم عبارت از موهای اضافی جنسی در بدن خانم ها به وصف مردانه بوده که در اثر افزایش هورمون اندروژن به وجود می آید. یا به عباره دیگر، وضعیت که در آن موها بیشتر از حالت طبیعی در قسمت های غیر معمول بدن خانم ها رشد می نماید و نام هرسوتیزم یا پرمویی یاد می گردد. که رشد موها زیادتر در قسمت های لب فوقانی، وجه، گوش ها، قسمت های تحتانی بطن، قدام و خلف صدر و در قسمت های علوی بازوها و ساقها می باشد. رشد موهای اضافی در پاسخ به اندروژن ها در هر فرد متفاوت می باشد، طوری که در نزد بعضی از خانم ها ممکن است به قسم موهای کم در قسمت لب علوی مشاهده شود و یا هم در بعضی از خانم ها ممکن است به شکل ریش در وجه تظاهر نماید، قسمی که در این تصویر شما مشاهده می کنید. موجودیت هرسوتیزم در نزد خانم ها سبب ناراحتی های روانی و مشکلات اجتماعی می گردد و این خانم ها زیادتر احساس عدم جذابیت می کنند و از اعتماد به نفس کم برخوردار هستند. و این حالت باعث دوری آنها از اجتماع گردیده و باعث به وجود آمدن اضطراب و افسردگی نزدشان می گردد. 5-25% خانم ها در تمام نژادها مصاب به هرسوتیزم می گردند که تقریبا 40% آنها به درجات مختلف دارای موهای اضافی در وجه می باشند. پاتو فیزیولوژی هرسوتیزم. هرسوتیزم در اثر بلند رفتن سویه اندروژن ها در نزد خانم ها به وجود می آید و چون منابع تولید اندروژن در بدن خانم ها قده ادرنال و تخمدان می باشد، بناهن هر نوع اختلال در فعالیت تخمدان ها و قدوات ادرنال سبب تولید بیش از حد اندروژن می گردد و در نتیجه باعث بلند رفتن سویه اندروژن ها خصوصا تستوسترون در خون می شود، طوری که در حالت نرمال تقریبا 66-78% تستوسترون که توسط تخمدان، غده ادرنال و حجرات شحمی انساج محیطی در بدن تولید می گردد با سکس هورمون بندنگ گلوبولین متصل می شوند و از لحاظ بیولوژیکی غیر فعال می گردند و باعث ایجاد خصوصیت مردانه در بدن خانم ها نمی گردند. لیکن در اثر تولید بیش از حد اندروژن ها سویه سکس هورمون بندنگ گلوبولین در دوران خون کاهش یافته و تستوسترون به شکل آزاد در دوران خون باقی میماند و به خاطر اینکه تستوسترون بالای انساج هدف مانند جلد و فولیکل موی تاثیر نماید، بناهن توسط انزایم 5-الفاریدکتیز به شکل فعال آن که عبارت از دای هایدرو تستوسترون می باشد تبدیل می شود و چون در جلد فولیکل های موی در برابر این هورمون حساس هستند، توسط این هورمون تنبیه می گردند و باعث رشد موها در نواحی غیر معمول بدن گردیده و سبب به وجود آمدن هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. اسباب مبیزی که سبب هرسوتیزم می گردد شامل تشوشات غیر نیوپلاستیک و تشوشات نیوپلاستیک تخمدان ها می باشد
که تشوشات غیر نیوپلاستیک تخمدان ها شامل پولیسیستیک اوبرین سندروم، استرومال هایپرپلازیا، استرومال هایپرتیکوزس و تیکال لوتین سیست می باشد که باعث بوجود آمدن هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. دوره که در پولیسیستیک اوبرین سندروم چون سویه هورمون LH یا لیوتنایزنگ هورمون بلند می باشد، به صورت دوامدار سبب تنبیه حجرات تیکای فولیکل گردیده بناهن تخمدان ها مقدار بیشتر اندروژن را تولید می کنند و در نتیجه سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. و در استرومال هایپرپلازیا یا هایپرپلازی استرومای تخمدان نیز سوی اندروژن ها بلند می رود. طوری که تعداد حجرات تیکا انترنا بعد از اینکه در اثر هایپرپلازیا زیاد می شود، در پاسخ به هورمون LH یا لوتنایزینگ هورمون مقدار بیشتر اندروژن را تولید می کنند و سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. البته در این حالت سویه هورمون LH بلند نبوده، تنها چون تعداد حجرات زیاد می شود بنان مقدار بیشتر هورمون های اندروژن را تولید می کنند. و در وقت استرومال هایپرتیکوزس نیز حجرات تیکا انترنا باعث تولید مقدار بیشتر اندروژن می گردد، چون در وقت هایپرتیکوزس حجرات تیکا انترنا به صورت فوکال در نواحی دورتر از فولیکل قرار می گیرند و توسط هورمون LH یا لیوتنایزینگ هورمون تنبیه می شوند و لیوتنایز می شوند که در نتیجه آن مقدار بیشتر هورمون های اندروژن را تولید می کنند و سبب هرسوتیزم، ویرولایزیشن، چاقی و تشوشات میتابولیزم گلوکوز در نزد خانم ها می شود. چون در نزد خانم هایی که مصاب هایپرتیکوزس هستند، مقاومت در برابر انسولین وجود دارد، بناهن بلند بودن سویه انسولین سبب تکثر حجرات کراتینوسایت طبقه اپیدرم جلد و سبب تکثر فیبروبلاست های طبقه درم جلد گردیده و در نتیجه در بعضی از نواحی بدن که در مرز شعاع آفتاب قرار ندارد، مانند گردن، ناحیه اکسلا و همچنان قسمت‌های علوی رانها، جلد رنگ تیره را به خود می‌گیرد که به نام اکانتوزس نیگریکانس یاد می‌شود. و به همین ترتیب تیکا لوتنسیست ها نیز از جمله تشوشات غیر نیوپلاستیک تخمدان ها بوده که در جریان حاملگی در اثر افزایش سویه هورمون بتا HCG به وجود می آیند و مقدار بیشتر اندروژن ها را تولید می نمایند و سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می گردد. تشوشات نیوپلاستیک تخمدان که سبب هرسوتیزم می گردد شامل سرتولی لایدیک سل تومورز و هلر سل تومورز و همچنان اوورین تومورز و فانکشنال استروما می باشد که در مجموع نیوپلازم های تخمدان که سبب ترشح اندروژن می گردد به صورت سریع باعث ایجاد هرسوتیزم، امینوریا و ویرولایزیشن در نزد خانم ها گردیده و شایع‌ترین اندروژن ترشح شده به وسیله این نیوپلازم ها تستوسترون می باشد که سویه آن در خون بیشتر از 200 نانوگرام فی دسیلیتر می باشد و نیوپلازم های مبیزی در هنگام معاینه محولی و معاینه حوصلی قابل لمس بوده و اکثرا یک طرفه می باشند. تومورهای لایدکسل تومورز کمتر از 0.5% تومورهای تخمدان را تشکیل می دهد و زیادتر در نزد خانمهای جوان که سکل عادت ماهوار می شوند به وجود می آید. اما تومورهای حجرات هلر در نزد خانمهای مسن به وجود می آید و از جمله تومورهای نادر تخمدان می باشند. یک تعداد تومورهای دیگر تخمدان که سبب ترشح اندروژن می گردد شامل گاین اندروبلاستوما، جرم سل تومورز، گرانولوزا سل تومورز و گنادو بلاستوما ها می باشند که این تومورها زیادتر در نزد مریضانی که مصاب گنادال دسجنسیا هستند به وجود می آید که این مریضان از لحاظ کاریوتایپ یا از لحاظ کروموزومی دارای کروموزوم وای هستند اما فینوتایپ زنانه دارند. و نوع دیگری از تومورهای مبیزی که باعث ترشح اندروژن می‌گردد عبارت از تومورهای تخمدان با استرومای وظیفوی و نرمال می‌باشد که این تومورها از جمله تومورهای جرمسل
حاوی حجرات سنسیشی تروفوبلاست و تومورهای مرتبط به حاملگی هستند که در این تومور حجرات نیوپلاستیک مستقیماً سبب تولید هورمون‌های استرویدی یا هورمون‌های اندروژن نگردیده، بلکه با تنبیه استرومای وظیفوی مبیز که در نزدیک تومور قرار دارد سبب تولید هورمون‌های اندروژن می‌گردد. و این تومورها ممکن است سلیم، خبیث و یا هم متاستاتیک یا ابتدایی باشند. و در نزد اکثریت مریضان این تومورها به صورت خود به خودی کوچک شده و البته بعد از ولادت کوچک می شوند و سوی اندروژن ها دوباره به مقدار طبیعی خود برگشت می کنند. تشعشعات غده ادرنال که سبب هرسوتیزم می گردد عبارت از انزایم دفیشنسی، کانجنیتال ادرنال هایپرپلازیا، ادرنال تومورز و کاشنگ سندروم می باشد که تمام این تشوشات سبب افزایش سوی اندروژن ها گردیده و در نتیجه سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. طوری که انزایم دفیشنسیز یا کمبود انزایم های غده ادرنال سبب متاثر شدن پروسه استرویدوجنیزز یا پروسه تولید هورمون های استرویدی از غده ادرنال گردیده و در نتیجه سبب هایپر اندروژنیزم در نزد خانم ها می شود و عمدترین انزایمی که کمبود آن سبب تولید بیش از حد هورمون های اندروژن می گردد عبارت از انزایم 21 هیدروکسیلیز می باشد. و کانجنیتال ادرنال هایپرپلازیا یا هایپرپلازی ولادی غده ادرنال نیز سبب هایپر اندروژنیزم در نزد خانم ها می شود، طوری که این بیماری از جمله تشوشات ارثی اتوزومال غالب غده ادرنال بوده که در این بیماری میوتیشن در انزایم هایی که سبب تولید هورمون های غده ادرنال می گردد موجود می باشد. و در نتیجه آن هورمون‌های غده ادرنال خصوصاً کورتیزول ساخته نمی‌شود و نبود کورتیزول سبب افزایش جبرانی ادرینوکورتیکوتروپیک هورمون از غده هایپوفیز شده تا سویه کورتیزول نرمال گردد و چون انزایمی که سبب تبدیل شدن ابدا الفا هیدروکسی پروژسترون با کورتیزول می شود وجود ندارد، بناهن در عوض کورتیزول مقدار بیشتر اندروژن از ابدا الفا هیدروکسی پروژسترون ساخته می شود که شامل تستوسترون و اندرو استرودیون می باشد و بلند رفتن این اندروژن ها سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. تشوشات نیوپلاستیک غده ادرنال از جمله اسباب نادر بوده که باعث هرسوتیزم می شود و عمدترین اندروژنی که توسط تومورها یا نیوپلازم های غده ادرنال تولید می گردد عبارت از دای هایدرو اپی اندرو استنودیون که یک نوع از هورمون های اندروژن است می گردد که سویه این اندروژن معمولاً بیشتر از 700 الی 800 میکروگرم فی دسیلیتر در وقات تومورهای غده ادرنال بلند می رود و نیوپلازم ها یا تومورهای غده ادرنال ندرتاً سبب تولید تستوسترون می گردد که اگر تستوسترون تولید نماید سویه تستوسترون بیشتر از 200 نانوگرم فی دسیلیتر می شود که بلند رفتن این اندروژن ها سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. کاشنگ سندروم نیز از جمله تشوشات غده ادرنال است که سبب افزایش بیش از حد هورمون کورتیزول شده و در اثر تولید بیش از حد هورمون کورتیزول غده نخامیه نیز مقدار بیشتر ادرینوکورتیکوتروپیک هورمون تولید میکند که فعالیت بیش از حد غده ادرنال سبب هایپرپلازی کورتکس غده ادرنال گردیده و در نتیجه مقدار بیشتر اندروژن ها تولید میگردد و سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها میشود. برالاوی آفات غده ادرنال و تخمدان ها یک تعداد دواهای نیز وجود دارد که منبع اگزوجنیک اندروژن هستند و اخذ آنها باعث بلند رفتن سوی اندروژن ها در عضویت گردیده و سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها می گردد که این دواها شامل انابولیک استروید ها، تستوسترون، گلوکوکورتیکو استروید ها، سایکلوسپورین ها،
منوکسیدل، دانازول و فنیتوین می باشند. و همچنان مصرف تابلت های ضد حاملگی لودوز یا با دوز کم که حاوی نورتسترون 19 است ندرتاً سبب هرسوتیزم و اکنه در نزد خانم ها می گردد. ایدیوپاتیک هرسوتیزم چی است؟ در صورتی که هرسوتیزم بدون تشوشات غده ادرنال و تشوشات تخمدان ها و یا بدون مصرف هر نوع هورمون های استرویدی اگزوجن با وجود آید به نام هرسوتیزم ایدیوپاتیک یاد می گردد. چگونه می توانیم هرسوتیزم را تشخیص نماییم؟ به خاطر دریافت علت و اسباب هرسوتیزم در نزد خانم ها ابتدا باید تاریخچه دقیق از مریضان اخذ گردد و در ضمن آن معاینات فیزیکی منظم، معاینات لابراتواری خون و همچنان معاینات تصویربرداری باید در نزد خانم ها اجرا گردد. در زمان اخذ تاریخچه در مورد رشد موهای اضافی، تاریخچه عادت ماهوار و سابقه استفاده از ادویجات از مریضان باید پرسیده شود. و تاریخچه عادت ماهوار در نزد خانم ها بسیار زیاد مهم می باشد، زیرا در صورتی که یک خانم از سابقه طولانی مدت سکل های بی نظم عادت ماهوار با وقوع تدریجی هرسوتیزم حکایه نماید، مطرح کننده پولیسیستیک اوواریان سندروم است که سبب هرسوتیزم در نزد خانم گردیده. و در صورتی که یک خانم سکل های عادت ماهوار منظم داشته باشد اما بعداً مسابه امینوریا، هرسوتیزم و ویرولایزیشن گردیده باشد، دلالت بر تومورهای تولید کننده اندروژن می کند. و همچنان از مریضان باید در رابطه به ادویجاتی که سبب هرسوتیزم می گردد تاریخچه عرض گردد تا در صورت استفاده از این دواها در رابطه با قطع آنها به مریضان صحبت شود. و برعلاوه اخذ تاریخچه دقیق، معاینات فیزیکی منظم و دقیق نیز باید نزد مریضان اجرا گردد تا وسعت موهای اضافی در بدن خانم ها تعیین گردد و در ضمن آن سایر علائمی که توأم با هرسوتیزم به وجود می آید مانند ویرولایزیشن، غر شدن صدا و اکنه نیز خانم ها مورد معاینه فیزیکی دقیق قرار گیرند. و در نزد خانم هایی که مصاب هرسوتیزم هستند باید معاینات بای منوال یا معاینات دو دستی بطنی در نزدشان اجرا گردد، زیرا بعضا تومورهای تخمدان و بسیار خوبی با معاینه بای منوال قابل جذب باشد. و در صورتی که رشد موهای اضافی در بدن از سبب هرسوتیزم باشد، بعض معاینات لابراتوری نیز در تشخیص کمک کننده می باشد تا سویه هورمون ها تعیین گردد. و به صورت معمول سویه هورمون تستوسترون، دای هایدرو اپی اندروسترون و ابدا الفا هایدروکسی پروژسترون جهت تشخیص بعضی از امراض خطرناک مانند کاشنگز سندروم، کانجنیتال ادرنال هایپرپلازیا و تومورهای تخمدان و ادرنال که سبب هایپر اندروژنیزم می گردد نیز باید تعیین شود. و همچنان اگر خانم های که مصاب ان اوولیشن یا کاهش اوولیشن هستند، در نزدشان باید سویه فولیکولر استیمولیتنگ هورمون، لیوتنایزنگ هورمون و پرولاکتین نیز باید تعیین گردد که بلند بودن نسبت LH بر FSH یا بلند بودن سویه LH نسبت به FSH دلالت به پولیسیستیک اوواریان سندروم می کند و همچنان بلند بودن سویه پرولاکتین دلالت به هایپر پرولاکتینمیا نموده که ممکن است به صورت مستقیم تاثیرات تحریک کننده بالای غده ادرنال داشته باشد و سبب هرسوتیزم گردد. و در نزد خانم هایی که مصاب هرسوتیزم هستند باید معاینات اولتراساوند و سیتی اسکن نیز اجرا گردد که معاینات اولتراساوند جهت ارزیابی تخمدان ها و رحم در نزد خانم ها اجرا می شود، خصوصا در اوقات پولیسیستیک اوواریان سندروم.
و در صورتی که به تومورهای غده ادرنال مشکوک می شویم به خاطر دریافت ابنورمالیتی های غده ادرنال و همچنان ارزیابی غده ادرنال در نزد خانم ها باید معاینات سیتی اسکن اجرا گردد، خصوصا در حالاتی که رشد موها سریع بوده و بسیار زیاد باشد. اعراض هرسوتیزم. عمدترین اعراضی که از سبب هرسوتیزم در نزد خانم ها به وجود می آید عبارت از رشد موهای اضافی، زخیم و تیره رنگ در نواحی از بدن است که در حالت نرمال در آن نواحی موهای باریک، کوتاه و ظریف موجود می باشد، مانند وجه، قدام و خلف صدر، قسمت های سفلی بطن و نواحی بازوها و ساق پاها. تشخیص تفریقی هرسوتیزم. هرسوتیزم را باید از ویرولایزیشن و هایپرتریکوزس تشخیص تفریقی نماییم، که ویرولایزیشن به معنای به میان آمدن خصوصیات مردانه در نزد خانم ها است که یک شکل شدید افزایش اندروژن در خانم ها نسبت به هرسوتیزم می باشد و تغییراتی که در اثر ویرولایزیشن در نزد خانم ها با وجود می آید شامل اکنه، افزایش شحم جال، بلدنگ یا رفتن موهای ناحیه تمپورال، کلترومگالی، خشن شدن صدا، رشد عضلات به شکل مردانه و اتروفی سدیه ها می باشد. و همچنان هرسوتیزم را باید از هایپرتریکوزز نیز تشخیص تفریقی نماییم، که در هایپرتریکوزز نیز موهای اضافی در بدن رشد می کند که در این حالت موهای غیر جنسی مانند موهای پیشانی، ساق پاها و بازوها رشد می کند و معمولا رشد این موها ناشی از افزایش اندروژن یا میتابولیزم غیر طبیعی اندروژن نبوده و ممکن است علت آن وراثت، ادویه‌جات و همچنان تروما به جلد باشد، که در این حالت رشد موهای بدن از محدودی طبیعیان افزایش نمی‌یابد. ادویه‌جاتی که باعث هایپرتریکوزز می شوند شامل دواهای آنتی اپیلپتیک یا دواهای ضد سرطان، منوکسیدیل و پنسیلین امین می باشد و همچنان بعضی از امراض مانند پورفیریا، هایپرتایردیزم، اکرومگالی و هارلر سندروم نیز سبب هایپرتریکوزز می شوند. تریتمنت یا تداوی هرسوتیزم. اساساً تداوی هرسوتیزم به سه نوع می باشد: برطرف نمودن موهای اضافی، خونسا نمودن یا سپرس نمودن فعالیت اندروژن ها و برطرف نمودن منبعی که باعث تولید بیش از حد اندروژن می گردد، که در رابطه به هر کدام این تداوی ها در سلاید های بعدی مفصلاً بحث و صحبت خواهیم نمود. برطرف نمودن موقتی موهای اضافی بدن. در صورتی که هرسوتیزم خفیف باشد که باعث بی‌نظمی سکل های عادت ماهوار نشده باشد، ضرورت به تداوی نداشته و در این حالت با استفاده از روش های مختلف موهای اضافی بدن به صورت موقتی برطرف می شود، مانند شیوینگ که یک میتود معمولی برطرف کردن موهای اضافی بدن است که یک طریقه ساده و مسئول بوده، اما باید متکررن اجرا شود تا از رویدن موها به صورت دوباره جلوگیری گردد. طریقه دوم، جهت برطرف نمودن موقتی موهای اضافی بدن، بلیچینگ است که با استفاده از محصولات مختلف موهای اضافی بدن بلیچ می شود و موهای اضافی روشن‌تر معلوم می شود. اما استفاده از این محصولات ممکن است باعث تخریش جلد گردد و البته در صورتی که به مدت طولانی بالای جلد باقی بماند. طریقه سوم، واکس نمودن و چیدن موها می باشد که این طریقه نیز جهت برطرف نمودن موهای اضافی مؤثر است، اما ممکن است سبب تخریش فولیکل موی گردیده و سبب باوجود آمدن پمپل یا اکنه در نزد خانم ها گردد. و طریقه چهارم، جهت برطرف نمودن موقتی موهای اضافی و زائد بدن، دپلیشن است که با استفاده از کریم ها یا لوشن های مخصوص موهای اضافی برطرف می گردد،
اما این محصولات نیز ممکن است سبب تخریش جلد در نزد یک تعداد خانم ها گردد، خصوصا امکان دارد سبب تخریش جلد وجه در نزد خانم ها شود. سپرس نمودن فعالیت اندروژن ها در صورتی که هرسوتیزم متوسط یا شدید باشد و سبب بی‌نظمی سکل های عادت محور گردیده باشد، به تداوی دوایی ضرورت دارد و شایع‌ترین ادویه‌جاتی که برای تداوی هرسوتیزم برای خانم ها تجویز می گردد شامل کمبایند اورال کانتراسپتیو پیلز، پروژسترونز، آنتی اندروژنز، اسپیرانولاکتون، دکسامتازون و گونادوتروپین ریلیزینگ آگونیست ها می باشد و اینکه چگونه این دواها سبب نهی نمودن فعالیت اندروژن ها می گردد در سلاید های بعدی مفصلا بحث خواهیم نمود. کانتراسپتیو فلز یا تابلت های ضد حاملگی. تابلت های ضد حاملگی سبب نهی افراز لیوتنایزینگ هورمون از غده نخامیه گردیده و همچنان استروژن موجود در تابلت های ضد حاملگی سبب افزایش سویه سکس هورمون بندین گلوبولین در دوران خون می شود و به همین ترتیب این پروتئین با تستوسترون متصل شده و سبب کاهش سویه تستوسترون آزاد در دوران خون می شود و همچنان پروژسترون موجود در تابلت های ضد حاملگی فمی سبب نهی فعالیت انزایم 5 الفا ریداکتیز در جلد گردیده و ضمناً سبب نهی تولید اندروژن اضافی از غده فوق الکلیه می گردد و به همین میخانیکیت سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. فنستراید و کیتوکونازول که از جمله دواهای انتاگونیست اندروژن می باشد نیز در واقعات هرسوتیزم برای خانم ها تجویز می گردند، طوری که فنستراید به مقدار 5 میلی گرم روزانه توصیه می گردد که سبب نهی فعالیت انزایم 5 الفا ریداکتیز گردیده و سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. و همچنان کتوکونازول به مقدار 25 الی 150 میلی گرم روزانه سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. طوری که این دوا یک انتاگونیست آخذه های اندروژن است و سبب نهی بیوسنتیز یا نهی ترکیب اندروژن ها در تخمدان ها و غده ادرنال گردیده و ضمناً سبب نهی فعالیت 5 الفا ریداکتیز در جلد می گردد و سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. و چون عوارض جانبی این دوا که شامل بی‌نظمی سکل های عادت محور، کسالت، ازدیاد ادرار یا دیوریزز و بی‌نظمی سویه الکترولایت ها خصوصا هایپرکلمیا می باشد، این دوا امروزه آنقدر مورد استفاده قرار نمی گیرد و در عوض از دواهای مسئول تر دیگر استفاده می شود. اسپیرانولاکتون نیز در واقعات هرسوتیزم برای خانم ها توصیه می گردد، گرچه اسپیرانولاکتون یک دوای انتاگونیست الدوسترون بوده و در واقعات فرط فشار خون به حیث دوای مدرر استفاده می گردد، اما سبب بهبودی هرسوتیزم نیز می گردد. طوری که اسپیرانولاکتون سبب نهی ترکیب اندروژن ها در تخمدان ها و غده ادرنال گردیده و در ضمن با آخذه های اندروژن در فولیکل های موی متصل می شود و مانع اتصال دای هایدرو تستوسترون به آخذه های مذکور گردیده و فعالیت 5 الفا ریداکتیز را نهی می کند و در نتیجه سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. اسپیرانولاکتون به مقدار 100 الی 200 میلی گرم روزانه از طریق فمی توصیه می گردد و این دوا نیز دارای عوارض جانبی چون بی‌نظمی سکل های عادت ماهوار، کسالت و هایپرکلمیا می باشد. بنابراین در هنگام تجویز نمودن اسپیرانولاکتون برای خانم ها دواهای ضد حاملگی نیز به صورت همزمان تجویز می گردد. دکسامتازون و گونادوتروپین ریلیزینگ هورمون آگونیست ها هم از جمله دواهایی هستند که در تداوی هرسوتیزم برای خانم ها تجویز می گردد.
طوری که دکسامتازون در واقعات هایپر اندروژنیزم که منشی ادرنال داشته باشد تجویز میگردد. خصوصا در واقعاتی که سویه دای هایدرو اپی اندروسترون سلفید در نزد خانم ها بلند باشد، دکسامتازون برایشان تجویز میگردد که باعث نهی محور هایپوفیز و غده ادرنال گردیده و در نتیجه آن افراز ادرینوکورتیکوتروپیک هورمون در هایپوفیز نهی می شود و از سبب کاهش آن هورمون های اندروژن در فوق‌الکلیه کاهش می یابد. دکسامتازون به مقدار 0.25 الی 1 میلی گرم روزانه در هنگام خواب برای خانم ها تجویز می گردد که سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. و گونادوتروپین ریلیزینگ هورمون آگونست ها نیز در تداوی هرسوتیزم شدید که منشأ تخمدانی داشته باشد تجویز می گردد. البته در واقعاتی که ادویجات انتی اندروژنیک باعث بهبودی مریضان نگردد گونادوتروپین ریلیزینگ هورمون آگونست ها تجویز می شود. که گونادوتروپین ریلیزینگ هورمون آگونست ها سبب نهی افراز لیوتونایزینگ هورمون و فولیکولار استیمولیتینگ هورمون از غده هایپوفیز گردیده که در نتیجه آن تاثیرات این هورمون ها بالای تخمدان ها نهی می شود و تولید هورمون اندروژن در تخمدان ها کاهش یافته و سبب بهبودی هرسوتیزم در نزد خانم ها می شود. در صورتی که تداوی دوایی باعث بهبودی هرسوتیزم نگردد، در نزد مریضان تداوی های لازمه جهت برطرف نمودن منابع تولید اندروژن اجرا می گردد. مثلا در صورتی که در نزد خانم ها تومورهای ادرنال و یا تومورهای تخمدان موجود باشد، با عملیات جراحی تومورها باید برداشته شود. طوری که در واقعات تومورهای ادرنال در نزد خانم ها ادرنالکتومی اجرا می گردد و در واقعات تومورهای مویزی در نزد مریضان بایلترال اوپرکتومی اجرا می شود. گرچه در نزد یک تعداد خانم ها ویج رزکشن تخمدان ها نیز اجرا می شود، اما در واقعات هرسوتیزم این پروسیجر توصیه نمی گردد. و در وقت کشنگ سندروم چون تشوش در غده ادرنال وجود دارد، بنابراین در این وقت نیز در نزد خانم ها ادرنالکتومی اجرا می شود. و در وقت ایاتروجنیک چون دواها سبب هرسوتیزم گردیده است، باید مصرف دواها توسط مریضان قطع گردد.